به نام خداوند بخشنده مهربان. نقش مصر در ساختار تمدن بشریت. ستایش مخصوص ذات خدای است که پروردگار جهانیان است، همان ذاتی که در قرآن کریم خود چنین می فرماید: ادخلوا مصر ان شاء الله آمنین. و گفت همگی به مصر درآیید که انشاءالله از هر گونه آزاری به محفوظ خواهد بود. و گواهی می دهم که نیز معبودی بر حق جز الله یکتا و بی همتا. و گواهی می دهم که سردار و پیامبر ما حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بنده و فرستاده خداوند است. درود سلام و برکات الهی بر او و بر همه آل و اصحاب و پیروان راستین او تا به روز جزا. اما بعد، کشور عزیز ما مصر مهد تمدنها و مکان رسالتهای آسمانی و قلب عربها و اسلام است و کشوری است که ذکر آن در قرآن کریم با امن و امنیت همراه است، چنانچه که الله سبحانه و تعالی به زبان حضرت یوسف علیه السلام می فرماید: ادخلوا مصر ان شاء الله آمنین. و همگی به مصر در آید که انشاءالله از هر گونه آزاری ایمن خواهد بود. خداوند اجر نصیب شاعر کند که در شعر می گوید: هر که زمین و قطرهای آن را ببیند، می بیند که مردم از انواع و نژادهای مختلف هستند. هر که مصر و مردمش را ندید، پس دنیا و مردم دنیا را ندیده است. و کشور عزیز ما مصر کشور خیر و برکت است، چنانچه که الله سبحانه و تعالی آن را از زبان حضرت یوسف علیه السلام به گنجینه های زمین توصیف کرده است که می فرماید: قال اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم. یوسف علیه السلام گفت: مرا بر سرپرستی خزانه های مالی و غذایی این سرزمین بگمار که بی تردید من نگهبانی دانای هستم. در سرزمین مبارک سینا خداوند متعال و موسی سخن گفت و از این کشور یعنی مصر پدر پیامبران ابراهیم علیه السلام با مادر ما هاجر علیه السلام، مادر حضرت اسماعیل علیه السلام که پدر بزرگ پیامبر ایمان حضرت محمد و مصطفی صلی الله علیه و سلم بود ازدواج کرد. و پیامبر ما صلی الله علیه و سلم به مصر و مردمش به نیکی سفارش کرده است، چنانچه که فرمود: شما مصر را به زودی فتح خواهید کرد و آن سرزمینی با ارزش است، شما با مردم این سرزمین نیکی بکنید. مصر مادر و مهد تمدنهای بشریت است. تمدنهای بسیاری در این سرزمین در طول عصرهای فرعونی، یونانی، رومی، قبطی و اسلامی شاهد آن بوده است. مردم آن خود را با ترکیبی خاص تمدن بزرگ و اصلاح کردند. در طول تاریخ مردم مصر با عشق، دوستی، سخاوت و بردباری مشخص شدند. مردم مصر در طول تاریخ و تفاوت‌های فرهنگ‌ها در یک بافت محکم ترکیب شدند و مصر تمدن خود را بر اساس ارزش‌ها و اخلاق بنا کرده است. با درک این که تمدنی که بر غیر از ارزش‌ها، اخلاق و مدارا بنا شده است، عوامل سقوط خود را در مبدا بنا و پایه‌های تأسیس آن به دوش می‌کشد. مصر تمدن بزرگی ایجاد کرده است که در علوم و هنرهای مختلف برای بشریت مفید بوده است، زیرا مصریان در طول تاریخ در زمینه‌های علم و دانش سهم بزرگی داشته اند و در زمینه‌های پزشکی، مهندسی، ستاره شناسی، مومیایی سازی، کشاورزی و همچنان آبادی بودند. مصریان در طول اعصار هنوز هم سازندگان تمدن هستند. در اینجا اهرام یکی از عجایب هفتگان جهان به عنوان شاهدی بلند بر تمدن بزرگ آنها است. مصر نیز از طلوع بشریت تمدن بشری را به علم و دانش غنا بخشیده است و پیامبر خدا ادریس علیه السلام مصری بود. پیامبر ما صلی الله علیه و آله و سلم در مورد او فرمود: او اولین کسی بود که با قلم نوشت و امام نووی رحمه الله در فیض القدیر می گوید او علیه السلام اولین کسی بود که در حساب نوشت و نظر کرد و گفت
او اولین کسی است که لباس دوخت و بپوشید و تنها این به حضرت ادریس علیه السلام ختم نمی شود، زیرا بسیاری از فرزندان مصر در بسیاری از زمین ها عام از قدیم و امروزی سرآمد بودند. ستایش مخصوص ذات خدای است که پروردگار جهانیان است. گواهی می دهم که نیست معبودی بر حق جز الله یکتا و بی همتا، و گواهی می دهم که سردار و پیامبر ما حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بنده و فرستاده خداوند است. درود سلام و برکات الهی بر او و بر همه آل و اصحاب و پیروان راستین او تا به روز جزا. متفکر تاریخ بشر متوجه می شود که مصر پناهگاهی برای جهان در خطرهای وقتی ها بوده است. پیامبر خدا یوسف علیه السلام برای نجات از قحطی که در آن زمان بسیاری از کشورهای همسایه را احاطه کرده بود، برنامه برای نجات مردم از قحطی تدوین کرد و این به کار ساخت. تولید دقیق، مصرف منطقی و پسنداز تنگاتنگ ضرورت بود و این بود که کشور به رفاه و قدرت متمدن و اقتصادی دست یافت و مردم از هر دره عمیقی برای به دست آوردن نعمت آن به مصر آمدند. قرآن کریم این داستان را از زبان حضرت یوسف علیه السلام به عنوان تفسیر رویای عزیز مصر نقل کرده است، چنانچه که الله تعالی می فرماید: قال تزرعون سبع سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. يوسف گفت: هفت سال پای در پای با جدیت کشاورزی کنید و آنچه را که درو می کنید جز اندکی که می خورید با خوشایش کنار بگذارید. سپس بعد از آن دوران رونق هفت سال قحطی سخت می آید که آنچه را برای آن سالها کنار گذاشته اید می خورید جز اندکی که آن را برای بذر ذخیره می کنید. سپس بعد از آن هفت سال سالی فرا می رسد که باران فراوانی نصیب مردم می شود و در آن سال بر اثر فراوانی از میوه‌ها و دانه‌های روغنی عصار می گیرند. و این بسیاری از ترسندگان و پناهجویان متوسل شدند، زیرا در طول تاریخ بزرگ خود دیوار بزرگی برای دفع خطرات و دشمنان بوده و امنیت منطقه را به دوش داشته است. همانطور که مصر در طول تاریخ طولانی خود تأثیر عمیقی بر تمدن بشری گذاشت، در این جنیز مصر حاضر که جمهوری جدید است که تمام جهان را با انرژی درخشان، نیروی محرکه، عزم و اراده رهبری یک ملت و تلاش‌های عظیم و در ساخت و ساز و بازسازی در مواجهه با توریسم و افکار افراطی و در مواجهه با اثرات تغییرات آب و هوایی توانست رهبران ارشد جهان را در خاک خود گرد هم آورد تا برای ایجاد راه حل های پیامد های خطرناک و اساسی برای مقابله با آن تلاش کنند و از سرزمین صلح به تمام جهان دعوت نامه فرستادند: بیایید با هم به نفع همه بشریت در چارچوب وحدت سرنوشت مشترک بشری در این جهان کار کنیم. یا رب تو کشور من مصر و سایر کشورهای جهان را در پناه خود داشته باش. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.